Okay, Bismillahir Rahmanir Rahim. Dear students, and previous lecture, I have explained the algorithm of selection sort and the time complexity of selection sort. Okay, so in today's lecture, I will discuss about the merge sort algorithm and the time complexity of merge sort algorithm. Okay, so کمک مولک هستن. خب باید شما متوجه باشین دیگه صحیح است. هر استپ را باید هر استپ شما متوجه باشین، به خاطر که این کمک پیچیده است، complicated است، خب آسان است. خب so now for merge sort, in previous lecture I have explained the merge sort, that how it is working, and it was just like this divide and conquer rule, that the main problem is dividing into two sub problems is the باز امی problem که است دوباره به sub problem تقسیم میشه. صحیح است. اگر یک array of 4 length باشه او را ما میخواهیم که با استفاده merge sort ما sort کنیم. for example 4 آیتم اگر داره، نو دو آیتم این طرف میایه، دو آیتم این طرف، و بعد از این اگر دو آیتم هست یک آیتم این طرف و یک آیتم این طرف، یک آیتم این طرف میایه و یک آیتم این طرف باز میایه. نو این مرج سارت بود، ما ایره تشریح کرده بودم و گفتم که دیواید اند کنکر رول است. باز ایره چی هست، ایره باز سارت میکنه. باز اینجا چی میشه، مثال این دو ویلیو میگیره، مثال 2 4 6 و 1 فار اگزامپل هست. ایره مثال ما سارت میکنیم. 2 4 اینجا میایه و 6 و 1 اینجا میایه، و بعد از این مثال اینجا ما 2 میارم. صحیح، باز با 2 تقسیم میکنیم و اینجا 4 میایه. صحیح، اینجا باز 6 میایه و اینجا 1 میایه. نو باز وقتی که با آخر پوزیشن رسیده این پس باز چی میشه، مرج میشه. نو دو را اینجا میاره، smallest element را اینجا میاره و دایی که largest element هست، large element که هست باز را اینجا میاره. صحیح است. دایی چی قسم میشه، small item که هست او طرف چپ میه و large item که هست او طرف راست میره، به خاطر که چی شد، ای سارت شد. بعد از این دوباره ای را مرج میکنه. از این مثال 2 است، از این 2 کمپیر میکنه با اول ای کمپیر میکنه، آیا ای لس است یا ای لس است. نو ما میگیم که ای لس است، نو باز ای را اینجا میاره یا کرا، و 2 باز با ای کمپیر میکنه. نو 2 از ای کم است، از 6 کم است یا زیاد است، نو 2 کم است، نو باز 2 را اینجا میاره. صحیح است. بعد از این حالی نوبت ای است، 4 را با 6 کمپیر، یک خو اینجا آمده حاله 4 را با 1 کمپیر میگه، سوری 4 را با 6 کمپیر میگه. نو 4 کم است، او طرف چپ میه و 6 طرف راست میره. So now here we have the complete sorted array, sorted form of the above array. This was the technique of the merge sort. Okay, for sorting an array. So this technique will use for sorting an array and merge sort. حالا اینجا یک الگوریتم مرج سارت است. در مرج سارت که است ما چی استفاده میکنیم، در مرج سارت ما ریکرشن تری استفاده میکنیم. صحیح است. اینجا ما ریکرشن فانکشن استفاده میکنیم. اگر شما این فانکشن را سعی کنین این را ببینین، صحیح است، چی است، مرج سارت به نام مرج سارت. این یک نام است، هر نام اگر شما او را میتونین. خب اینجا یک پراپر نام دادن مرج سارت. خب این باز ما تشریح میکنیم که این چی است. خب اینجا این ریکرشن استفاده میشه برای مرج سارت. سعی مرج سارت ریکرشن را شما در پروگرامینگ خواندین. صحیح است. Recursion means that when we are calling the same function, صحیح است، within function. یک فانکشن است، مثال فانکشن از اینجا شروع شده، صحیح است، و اینجا خلاص شده. امی سیم فانکشن را که ما در بادی خود ما کال میکنیم، این ما چی میگیم که چی است، ریکرشن است. when we are calling
the same function within this the same body of the function size. So we can say this is the recursion. So for merge sort we are using a recursion. So here in this case we are calling the function, and in this we are also calling this function, and in this case we are calling in another function with the name of merge. و باز دیگه مرج باز ما چی میکنیم مرج الگوریتم باز ما داریم صحیح است سوری دیگه مرج فانکشن ما دارم صحیح است مرج فانکشن می باشه همین مرج فانکشن سه آرگومنت باز می داشته باشه 1 2 3 خیر این ما تشریح میگیم مالی نوی از اینجا شروع شده تا اینجا می باشه اینجا آیتم باز چی میشه مرج میشه و سورت میشه صحیح. So now first of all in this case, so what we are doing, look at this, so how it is working. So let me just explain this complete procedure. این procedure رو ما تشریح میکنم. اینجا چی است؟ یک start است و یک end است. اینجا می استفاده کردم، اینجا می استفاده کردم و اینجا می استفاده کردم، اینجا می استفاده کردم، اینجا و یک چی است؟ mid است. So now let me explain what is mid, what is start and what is end. So now if we have an array, any array, for example here I have an array for example it has 4 items, for example 2 1 6 4. This is an array. So now index number is 0 1 2 3. So now what is happening in this? So first time we will call this function, for example اینجا نام array چی است؟ ARR این نام array است صحیح. First time when we want to call, so how will we call? For example in main body of the C++, so first we will call this function merge sort, and we will pass which array? We will pass this array. اینجا ای array में باشه صحیح است. merge sort ای array را ما pass میکنیم صحیح است. اول اینجا ای definition integer یک array में باشه. for example اول ما array by reference pass میکنیم صحیح است. و دوم چی است؟ start است. نو start چی می باشه؟ 0 است. So now I will pass 0 for start. And how much element we have? Yeah, what is the last index? So last index is 3, so we will 3 pass. So now this is complete array that I am passing to this function. So now this will take this complete array, this one. E array ra megera सही है कि मुख्तलिफ items दारा 4 item दारा सही है. What is start? So start means the starting index of the array. The starting index of the array است. ما اینجا starting index of the array बस start assign کردم. و 3 چی است؟ 3 we can say this is the last index of the array. صحیح است. اگر اینجا 4 5 6 7 تا 8 اگر می باشه باز ما 8 را به ای assign میکنیم. صحیح است. So now this array has been assigned to this function. صحیح است. امی array به ای function assign شده. So let me just remove this. شما خیلی رو فهمیدین حالا ضرورت نیست که رو ما دوباره تشریح کنیم. صحیح است. خاص سوری اریم پاک شده. Okay, so this is an array. So now this array is assigned to this variable ARR, this complete array. صحیح است. با array variable assign شده. صحیح است. مقصد این است که یک قسم array می باشه. خب
A double R सदी बाई अरे मुकम्मल बाई वेरिएबल अरे असाइन शुदा ऑल इंज ची मीगा if start is less than end what is start ما گفتم که با start کدام value اومده 0 و end چی است this last element last index number 3 است 0 is less than 3 yes it is less than 3 so when it is less than 3 so now what will happen so this complete code will be executed अगर ये condition true है ये complete execute मेशा सही so now when this is executed so what will happen in the first and mid e mid value में गिरा mid what is mid start plus end divided by 2 no start चीज 0 असतं 0 end चीज 3 so 0 plus 3 we can say divide this by 2 so now it will give you 3 divided by 2 so I think 3 divided by 2 is equal to 3.5 में I think so सही से 3.5 में है सही से only 3.5 sorry not 3.5 1.5 when we divide this so it will give you 3 divided by from what chicken here 2 2 1 2 में 1 बोलो शरिया 0 वो बहुत जी 5 जैसा 5 तक ज़रबी 2 चंद में 2 में बाकी मानदा 0 में नो से तकसीम 2 नो मोमेगम की चंद में है से तकसीम 2 is equal to 1.5 सही 1.5 मकसद हमी است که برابر 2 است صحیح مقصد اینجا ما اره را یک قسم تقسیم کردن نمیتونیم که مقصد 1.5 این طرف می باشه و 1.5 این طرف صحیح است مقصد این برابر چی است 2 است so now what we should do so this is divide portion مقصد این است که آلی را ما باید به دو حصه تقسیم کنیم صحیح است so we should divide this by 2 portion so one portion is this so it will give you 2 and 1 and one portion is this one so this is the divide rule each is the divide rule as the 4 6 and 4 in jame hai ho 6 and 4 we divide making हम बदली सा merge sort array start and end all inje chi asta start inje all chand asta صفر است و این اینجا چی است یک است اینجا start چی است 2 است و این چی است 3 است so now in this case again this will call so now the start for this first array सही است so it will pass first array a double r یک हिस्सा e میشه सही است و یک हिस्सा e است این دو حصه که است حالا دوباره پاس اول هم مکمل اری به وریبل پاس کرده بود صحیح باز با دو حصه تقسیم شد حالا اول اری که است start 0 است و ایندش 1 است نو 0 1 امی اری که است به چی پاس میشه با اری پاس میشه صحیح ای وریبل و دوم start اینجا حالا 0 شده و ایند سوری mid حالا چند است mid value که است ای به چی اساین میشه با end اساین میشه نو mid value 1.5 آمده بود ای برابر چی است مقصد برابر ما چی گرفتیم برابر 2 گرفته بودم نو all mid value 2 به چی اساین میشه با سوری mid value اینجا 1 است صحیح است نو 1 به چی پاس میشه با end پاس میشه صحیح است نو end اینجا all 1 شده صحیح است و 0 start شده نو این کدام برای کدام اری است برای ای اری است صحیح است نو ای اری دوباره باز با 2 حصه تقسیم میگیره نو 0 جمع 1 باز start و end می آید صحیح است start and end
0 پلس 1 1 میآید. نو 1 تقسیم 2 مو 0.5 نو این برابر ما مثال 0 میکنیم صحیح است. نو 0 که ما کردیم صحیح است. so it means that یا 1 ما برابر 1 میکنیم. نو 1 این طرف میآید و 1 این طرف، 2 این طرف میآید و 1 این طرف میآید. نو این اندکس 0 میشه و این اندکس 1 میشه. او خو این طرف خلاص شد صحیح است. حالا این طرف چی قسم است؟ این دوم مرج که کال میشه مرج سارت دوباره. اینجا کدام اری پاس میشه؟ اری مید پلس 1. سو این با چی اساین میشه؟ با start. نو mid plus 1 اینجا mid چی بود؟ اول mid فور اگزامپل ما اینجا مثال 1 گرفتم صحیح است. بجای 2 اگر ما 1 بگیریم mid مثال 1 است. نو 1 plus 1 چی میشه؟ 2 میشه. mid plus 1 is equal to 2. مقصد mid 1 بود. 1 plus 1 is equal to 2 شد. نو 2 با چی پاس میشه؟ با start پاس میشه. نو آله برای این طرف آله mid مقصد start 1 شده و ایند که است؟ ایند پیشتر اول ایند چند بود؟ 3 بود صحیح است. نو اول ایند که 3 بود آل اینجا 3 میآید. نو start 2 میشه و ایند 3 میشه. نو start اینجا 2 است و ای 3 است. نو میکسم وقتی که این کال میشه باز به 2 حصه تقسیم میشه. ما به 2 تقسیم میکنیم. نو دیواید پورشن است. به 2 که تقسیم کردیم اینجا 6 میآید و اینجا چند میآید؟ 4 میآید صحیح است. نو با اری کدام اندکس آل اساین میشه؟ با اری که است آل اینجا 2 به ای اساین میشه و 3 به ای اساین میشه صحیح است. نو آخر باز چی است؟ آخر باز مرج ما کال میگیریم صحیح است. آخرین وقتی که ما مرج کال کردیم صحیح است. نو مرج که است باز این کلش رو باز چی میکنه؟ یک جای میکنه. یک دیگه فانکشن است باز او کال میکنه صحیح است. نو باز با توسط امی فانکشن یک اینجا میآید، 2 باز اینجا میآید، ای باز مرج میکنه او را صحیح است. 4 از اون طرف میگیره و 6 هم از اون طرف اینجا باز میآید. نو این کار مرج فانکشن است. So this was the divide and conquer rule یا مرج سارت که اینجا اری چی میشه؟ اری به 2 حصه تقسیم میشه صحیح که اینجا این divide rule است یا divide portion است که اینجا اری به 2 حصه تقسیم میکنه و باز ایره چی میکنه؟ باز start to end assign میکنه، باز به 2 حصه تقسیم میکنه خود تا وقتی که کندیشن فالز نشده باشه صحیح که آخر چی اومد؟ اینجا 0 آمده بود صحیح است و اینجا چی اومده بود؟ 1. مثال ایند 1 است و 0 ای چی است؟ 0 است صحیح است. نو باز امی مید که است 1 اضافه میشه. نو 0 از 0 کم نمیشه. نو این فردر تقسیم نمیشه. اینجا اگر start بگیرن صحیح است. نو start از ایند باز کم نمی باشه. اینجا باز start 1 میشه و ایند 1 میشه صحیح است. نو باز ای چی میشه؟ 1 is not less than 1. نو اینجا می باز اکزیکیوت نمیشه. اینجا چی است؟ یک وقت میاد که start اینجا 2 و 3 است. نو اگر start هم 2 است و end هم 2 است صحیح است. بعد از این خود دیگه این نیست. این start هم 2 داره و end هم 2 داره. دیگه کدام آیتم نداره یا کدام دیگه سل نیست اینجا. نو start هم 2 است و ایندش هم 2 است. نو در این وقت بازی فردر تقسیم نمیشه و اگر این 3 باشه نو start هم اگر 3 است و ایند هم اگر 3 است صحیح است. نو بازی فردر تقسیم نمیشه صحیح است. یا این کندیشن بیخی باز اکزیکیوت نمیشه صحیح است. نو آخر باز ایره چی میگنه؟ کلش را مرج میکنه. وقتی که مرج شده so we can call that this is the merge sort. So now how will we do analysis of this algorithm? So as I have told you that this is the recursion algorithm صحیح است. اینجا ما recursion استفاده میکنیم. نو recursion اگر شما بخواین که اگر شما بخواین که ما recursion time complexity پیدا کنیم نو recursion باز time complexity x پیدا میشه یا merge sort x پیدا میشه. نو merge sort شما دیدین که ما به 2 حصه تقسیم میکنیم. فور اگزامپل ما یک اری میگیریم صحیح است. این رو ما تشریح میگیریم. خب یک اری است سیم اری است فور اگزامپل 2 1 و فور اگزامپل 4 است سوری 6
و 4. So now if we want to sort this, so how will we find the time complexity؟ ما گفتیم که به دو حصه تقسیم میشه. صحیح است؟ دو دانه ای طرف میه و دو دانه ای طرف میه. بازی فردر تقسیم میشه به دو حصه. این تکنیک رو شما میفهمین. صحیح است؟ و فردر دیگه باز تقسیم نمیشه. صحیح است؟ نو ایکس هم هسته. نو این رو ما ایکس هم گرفتم. خب این هسته. این رو ما به دو حصه تقسیم کردیم. یک ای طرف آمده، نصف حصه ای طرف آمده، نصف ای طرف آمده. باز همین نصف را دوباره ما تقسیم کردیم. نصفش ای طرف آمده، نصف ای طرف. باز ای را ما باز به دو حصه تقسیم. نصفش ای طرف آمده، نصفش ای طرف. باز ای را به دو حصه تقسیم کردیم. نصفش ای طرف، نصفش ای طرف. ای را به دو حصه تقسیم کردیم. نصفش ای طرف، نصفش ای طرف آمده. میکسیم ای را باز ما به دو حصه تقسیم کردیم. نصفش ای و نصفش ای آمده. صحیح است؟ نو این همون مرج سورت است. صحیح است؟ الگوریتم ایکس هم کار میکنه. So now let me find the time complexity. همین time complexity که ما پیدا کردیم 2n to t n divided by 2 plus big O n است. نو سعی که اینجا چی است؟ دی الگوریتم اگر ما یک دفعه ببینیم. صحیح است؟ So here what we have, this is the divide rule. اگر این رو ما اکزیکیوت کنیم یک دفعه اکزیکیوت میشه. صحیح است؟ خو این چی است؟ این ریکارژن است. این بار بار اکزیکیوت میشه. نو این یک دفعه اکزیکیوت میشه. So it means the time complexity of this will be equal to 1. مقصد 1 می باشه. یک دفعه اکزیکیوت میشه. این بار بار اکزیکیوت میشه. خود دیواید میشه و بعد از این کال میکنه فانکشن خود را. نو اینجا دایی این چی قسم کار میکنه؟ سعی اینجا. So now for example if we have array of size is equal to n is equal to for example ما میگیم که یک array است دو چند آیتم است؟ 8 آیتم است. چند آیتم است؟ 8. امیالی که ما تشریح کردیم که یک قسم آیتم می باشه. صحیح است؟ مثال ما میگیم که 8 سل داره. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 آیتم است. صحیح است؟ این آیتم باشه it means که اینجا 8 سل می باشه. صحیح است؟ نو اگر این n را که ما تقسیم میکنیم 8 را، نو چی قسم تقسیم میکنیم؟ نو it means که n divided by 2 می آید. مقصد n 8 است نو 4 divided by 2 4 سل ای طرف می آید و 4 سل ای طرف می آید. صحیح است؟ 8 divided by 2 نو ازی چند می آید؟ 4 سل ای طرف می آید، 4 سل ای طرف می آید. صحیح است؟ او باز این ما فردر تقسیم میکنیم. نو فردر وقتی که تقسیم میکنیم به دو حصه، نو این چند میشه؟ n divided by 4 میشه. نو n divided by 4 مقصد این است که دو حالا این 4 سلز بود، 4 سل فردر تقسیم میشه دو سل میانه. 8 تقسیم 2 چند میشه؟ 8 تقسیم 4 نو 2 سل ای طرف میشه و 2 سل ای طرف باز میشه. n تقسیم 4 به خاطر که n 8 است. این چند میشه؟ 2 سل ای طرف. فردر باز 2 سل به 2 حصه تقسیم میکنه. ای دوره و ای دوره به ای تقسیم میکنه. نو اینجا چند میه؟ اینجا n تقسیم 8 میه. it means که یک سل اینجا میه و n تقسیم 8 اینجا مقصد چی میه؟ یک سل اینجا میه و باز n تقسیم 8 اینجا می چند میه؟ 8 سل میه. این تقسیم 8 صحیح است؟ امی قسم این ما تقسیم میگیریم. خب به دو حصه ما تقسیم میگیریم. اینجا n divided by 2 بود، اینجا n divided by 4 میه. بازی رو ما به دو حصه تقسیم میگیریم. این مرج سورت تکنیک است. ما این رو تشریح کردیم. صحیح است که یک ما تقسیم میگیریم. بار بار ما میگیم، تکراری میگیم که این تقسیم میشه. بازی دو دفعه تقسیم میشه. این n تقسیم 8 میه و این n تقسیم 8 میه. مقصد یک سل اینجا میه. حالا اینجا چی میشه؟ این تقسیم میشه. این n تقسیم 8 میه. مقصد یک سل میه. صحیح است؟ نو اینجا این تقسیم n تقسیم 8 میشه. نو این را که ما تشریح کردیم اینجا ای و ای سیم است. صحیح است؟ فقط ما تشریح کردیم که اینجا 8 n تقسیم 2 مقصدی است که امی 8 سل اگر داره n تقسیم 2 نی 4 سلی طرف 4 سلی طرف. باز 2 سلی طرف 2 سلی طرف. باز دایی که 4 سل بود 2 سلی طرف 2 سلی طرف. بعد از این امی 2 سل که بود 1 سلی طرف 1 سلی طرف 1 سلی طرف مکمل تقسیم شده. صحیح است؟
نو امی 2 تقسیم n تقسیم 2 n تقسیم 4 مقصد امی است. خب سو ناو اگر n 8 است، اگر n چی است؟ 8 است. سعی کنید اگر n 8 است، نو این چند لیول آمده؟ 1 2 3. صحیح است؟ 3 لیول آمده. اینجا ما time complexity ایره چک میکنیم. time complexity of this for example n plus n plus n این time complexity ای است. نو برابر چی است؟ 2n. نو time complexity of this is what? time complexity of this is 2n. نو ما گفتم که همی کانستنت که باشه نو رو ما هاید میکنیم، نو باز ما میگیم که time complexity ای چی است؟ n است for example. So we have total time complexity of this step is n. صحیح است؟ امی قسم آزی ما پیدا میکنه. صحیح اینجا ای است، ای است، ای است و ای است. So time complexity of this is n. This is also n. ما n میگیرم آزی plus آزی ما چی میگیرم؟ n plus n. صحیح است؟ 4 دفعه n. نو برابر چی میشه؟ 4n. نو باز ما گفتیم که این کانستنت ما نمیگیریم. صحیح است؟ 4 ما نمیگیریم. نو برابر چی میشه؟ کمپلکسیتی n است. نو اینجا ما میکسم است. خب 8 دفعه n است. نو 8n میه. نو n ما 8 نمیگیریم. نو ما چی میگیریم؟ n. صحیح است؟ So total time complexity n plus n plus n. So we can say this will be equal to 3.n. 3.n में आया. सही है. Next, what we have? So now what is this 3? 3 means that the level of division of this recursion. So we have 3. अगर n बराबर 8 باشه सही है. नो लेवल चंद में है? 3 लेवल में है. 1 2 3. اگر n برابر 16 می باشه، اگر 16 آیتم باشه، اینجا فور ایگزامپل 8 آیتم نه 16 آیتم باشه، این لیول چند میه؟ باز یک لیول دیگه میه. مثال باز ما میگیم که n تقسیم 16 است. صحیح است. باز یک دوباره ما ایرا به 2 تقسیم میکنیم. صحیح است. نو ایکس هم ای باز 2 نو اینجا باز چند لیول میه؟ 4 میه. if n is equal to 16 نو چند لیول میه؟ 4 لیول باز می باشه. صحیح. باز اینجا 4.n में अगर CO4 में आया, अगर सॉरी CO2 आइटम अगर باشه اینجا CO2 आइटम अगर باشه یا از CO2 زیاد باشه صحیح است. بازی چند لیول بازی فردر تقسیم میشه بدو. n تقسیم CO2 باز میه. صحیح است. امی قسم این تقسیم میشه و دیگه 16 اگر اینجا باشه کلش تقسیم میشه باز بدو ایسا. اینجا چند لیول آمده؟ 1 2 3 4 5. اگر 22 باشه 32 باشه نو چند لیول می باشه؟ تری. امی تری کی است؟ ای باز 5 لیول می باشه. سوری 4 نه 4 تا 16 می باشه و دایی چند می باشه؟ 5 لیول می باشه. صحیح است. اگر n 4 باشه، اگر n 4 باشه، اگر 4 باشه خب مقصد دو اینجا میایه باز دیگه دوباره دو رو ما تقسیم میکنیم یک اینجا میایه. اگر 4 آیتم باشه نو باز فقط 2 لیول میایه. نو اگر n 4 باشه نو چند لیول میایه؟ 2 لیول میایه. صحیح است. اگر n برابر 4 است سوری اگر n برابر 4 است نو این چند لیول می باشه؟ 2 لیول می باشه. صحیح است. is equal to 2 levels می باشه. So it means that here we are dividing this into each and every step we are dividing by 2. So when we dividing it by 2, so look at this. So when we take 2 power 3, so it means we have 8 item. So here we will have, this is the 2 چیز ظاهر میکنه که هر حصه را ما به دو حصه تقسیم میکنیم. صحیح است. نو 2 است 3 اینجا ما گرفت. فور ایگزامپل اگر ما 8 آیتم داریم نو لیولش چند میه؟ 3 میه. صحیح است. اگر ما
16 आइटम دارم सही है चंद लेवल में आया 4 लेवल में आया सही है अगर ما 32 आइटम دارم सही है नो लेवल چند में आया 5 में आया नो 2 بتوانه 5 32 میشه نو یک قسم میشه حالا یک الگوریتم است یک ریاضی فرمولا است فرمول ریاضی است فرمول ریاضی قسم است اگر ما نوشته کنیم 2 بتوانه x is equal to n صحیح است مقصدش است که اگر ما اینجا n مثال اگر 8 داریم اینجا چی میاد 3 اگر این ما 16 داریم اینجا چی میاد 4 اگر این ما 32 داریم اینجا چی میاد 22 اگر ما داریم 5 میاد حالا د log د ریاضی x هم نوشته میشه شما باز خیلی ریاضی رو چک کنین که یک فرمول است log of to the base 2 here will be n and this will be equal to x now abhi x ra ma kar nadaram sahi so we can take that this is the log of n agar tu nivishta mekiniyam ham sahi ast agar nivishta na mekiniyam no baz ma fikr mekiniyam ki chi ast so we can consider that this is the log of to the base 2 and to n no log n mein aaya sahi ast so now here what we have the time complexity 2 n divided by 2 plus big O نو این big O برای divide است که ما گفتیم که division که است و یک دفعه execute میشه در این سلاید سایکو division یک دفعه است و تکراری نیست کدام کال نداره صحیح است یک دفعه فقط execute میشه این خو کال داره این خو کال میشه دوباره دو حصه تقسیم میشه مکمل صحیح است این مرج سورت که کال میشه صحیح است نو این big O که است به خاطر division است نو به خاطر division اگر باشه نو باز ما چی میکنیم so then we are taking this is equal to 1 iramo was 1 megiram so we are taking this is 1 it means it's completely equal to 1 says the no 2tn slash 2 no inje chi ist n log n ho azi tree omad says so here we will multiply this with this levels we levels omad misal 4 level asta 5 asta 6 asta 20 asta achka level asta so we can say that the time complexity of merge sort is equal to n log n asta size no ami log n की است ما با اساس چی پیدا کردیم که مقصد اگر 8 آیتم باشه لیول چند می باشه لیول باز 3 می باشه اگر 4 آیتم باشه 2 لیول می باشه اینجا صحیح است اگر 16 آیتم باشه باز 4 لیول می باشه اگر 32 آیتم باشه باز 5 لیول می باشه اینجا ما فرمول جور کردیم صحیح است امی فرمول جور شده صحیح است این تایم کمپلکسیتی چی قسم باز ما پیدا میکنیم اینجا ما اگر گفتیم که اگر 2 power x is equal to n اینجا خب ما فقط امی یک فرمول جور کردم خب باز گفتم که اگر این آیتم مثال n است صحیح است n number of item for example 100 number of item باشه 200 آیتم باشه نو ما برای چی گرفتیم n گرفتیم نو باز امی پاورش اینجا میاد صحیح خب پاورش مهم نیست امی n number of item مهم است این باز چی قسم نوشته میشه log of 2 log to the base 2 of n نو باز ما این x هم نوشته کردم میتونیم log of n و این n که است امی اینجا 3 که ضرب شده بود صحیح است این باز n می باشه که چه لیول می باشه بازی صحیح است so now we can say that this is the time complexity of merge sort so the time complexity of selection sort was n square look at this let me remove this the time complexity of selection sort was is equal to big O of n square. For time complexity of merge sort we can say is equal to n log of n. یک جایم چی نیست square نیست. So it means that this has the
larger time complexity and this is the smaller time complexity. اینجا n هسته و اینجا n square هسته. صحیح است؟ larger time complexity is the smaller, so we can say this is the best algorithm for sorting. So it will take less time as compared to selection sort. صحیح است؟ خب space complexity اگر ما چک کنیم the space complexity کی هسته of selection sort is equal to 1 هسته. 1 مقصدی است اگر با یادتان هسته ما گفته بودم که selection sort اگر ما کار میکنیم صحیح selection sort نو برای کدام دیگه اره کار نداره. مثال 2 1 6 4 هسته 6 4 صحیح. نو این در امی اره داخل امی اره چی میشه؟ آیتم سواب میکنه. ایرا سواب میکنه بایی صحیح است. باز ایرا با 6 سواب میکنه 1 2 4 6 میه. داخل امی اره که است سوابینگ میکنه. خب سelection sort که است سوری space complexity of merge sort که است باز او چی است n است big O of n است space complexity. صحیح. ای 1 است که داخل امی اره کار میکنه big O of 1 which is the big O of n است. نو big O of n که مقصدی است که بازی یک دیگه اره جور میکنه و باز داخل شما خب میفهمین که مقصدی مکمل دیواید میکنه و باز دوباره دیواید دیگه اریز جور میشه دیگه سپیسی میگیره. صحیح است؟ سر یک سپیس خوی اوریجینال اره گرفته و یک که مرجینگ میکنه او سپیس میگیره. نو این سپیس زیاد میگیره و این سپیس کم میگیره. نو سپیسی ای کی است space of the merge sort is more than the space complexity of selection sort. So selection sort is taking less space and merge sort will take extra space for sorting the items in the array. صحیح است؟ نو time complexity merge sort خوب است و time complexity selection sort خوب نیست. خب باز چی است؟ space complexity of selection sort خوب است و خوب است و space complexity of merge sort باز ای است که باز دیگه space میگیره اضافی space باز میگیره به خاطر مرجینگ. نو خب خیر space ما گفته بودم که space ما اضافه کردن میتونیم مشکل نیست. خب اهم چیز چی است؟ time complexity است. So time the merge sort is taking less time, so we can say that the merge sort is good for sorting. صحیح است؟ this ای بسیار خوب است برای sorting. So بس است درس. So this was merge sort. So ویدیو بسیار زیاد کلان شد دراز شد تایمش. صحیح است؟ بس است درس. خب اگر باز کدام سوال داشتین باز پرسان کنین.